علمای شیعه، علمای سنتی که خودشان را سنتی می‌دارن در این مسئله خیلی مسئولیت دارن، خیلی زیاد مسئولیت دارن. اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می‌اندیشن، 100مش آیا به فکر ولایت امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة و السلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان، مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجره. خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه. و الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین که خدا به ما نشان داد که اگر امام زمان علیه الصلاة و السلام بیاد از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند،